واژه جشن در اصل یعنی ستودن خدایان و از این رو کلید واژه‌ای دینی است. و چون در ادیان باستانی ایران مراسم دینی با مراسم جمعی شادمانه همراه بوده، این کلید واژه چنین بار معنایی به خود گرفته است. جالب آنجاست که در میان این جشن‌ها مهرگان موقعیتی مرکزی و مهم داشته، تا حدی که برابر نهاد دقیق واژه جشن در زبان عربی کلمه مهرجان است که همان مهرگان بوده و از پارسی وامگیری شده است. یعنی مهرگان چندان مهم بوده که به عنوان نمادی از جشن‌های ایرانی کهن در زبان اقوام ایرانی از جمله اعراب بازتاب یافته است. البته مهرگان هم مانند نوروز در کنار مفاهیم دینی ماهیتی گاه شمارانه و اخترشناسانه هم دارد، با این تفاوت که نوروز اعتدال بهاری و مهرگان اعتدال پاییزی را رمزگذاری می کند و به نظر می رسد نوروز بیشتر با انسان و مفهوم روان انسانی در ارتباط است و مهرگان دلالت دینی و مینویی بیشتری داشته و بیشتر به اساطیر خدایان باستانی مرتبط بوده است. اما چرا جشن مهرگان جایگاهی ویژه در تمدن ایرانی دارد و چرا یکی از دو جشن ملی بزرگ ایرانیان به مفهوم مهر و عشق پیوند خورده است؟ ایران قدیمی ترین سرزمینی است که در آن مفهوم عشق و مهر همچون نمادی دینی تقدیس شده و تمدن ایران از این نظر که مفهوم عشق و مهر در سراسر تاریخ کهن آن همیشه در ادبیات و هنر و دین و سیاست جایگاهی مرکزی داشته، نسبت به سایر تمدن‌ها منحصر به فرد بوده است. از این رو گمان می رود که برجسته شدن مهر از همان ابتدا ضرورتی جامعه شناختی داشته است. یعنی مهر شکلی پیشا مدرن و ابتدایی از قرارداد اجتماعی است که بر مبنای آن تعامل افراد به صورت روابط برنده تنظیم می شود. از طرفی چون مهر هم ایزد مهر و محبت است و هم واژه‌ای به معنای پیمان و عهدشناسی، پس مهر و محبت در ایران با پیمانداری و عهدشناسی مترادف بوده است و به همین خاطر وقتی در ادبیات پارسی معشوق عهدش با عاشق را بشکند سخت سرزنش می شود. اما این تمام ماجرا نیست. ایران زمین سرزمینی بسیار پهناور است و از اقلیم‌ها و نژادها و اقوام و زبان‌های گوناگونی تشکیل شده است. اینکه این همه تنوع موفق شده 25 قرن پیش به هویتی یگانه دست یابد و آن را طی 2500 از دست ندهد به معجزه‌ای شبیه است. همچنین از منابع گوناگون سیاسی، دینی، ادبی و علمی که در ایران زمین نوشته شده میتوان نتیجه گرفت که از ابتدای دوران هخامنشی تا به امروز مفهوم ایران و سرشت ایرانی بودن همواره وجود داشته و همواره این مفهوم در پیوند با مفهوم مهر و عشق تعریف می شده است. از این رو دلیل پایداری ایران و انسان ایرانی در این گستره جغرافیایی بزرگ و طی این قرنها همانا معجزه مهر است و مرکزیت مفهوم مهر در تمدن ایرانی دستاوردهای عظیمی به همراه داشته است. از این رو مهر مفهومی است که پیشینیان به درستی آن را شناسایی و آن را اساس شکلگیری تمدن ایران و انسان ایرانی قرار دادند و روز 16 مهر ماه یعنی جشن مهرگان را برای پاسداشت آن در نظر گرفتند. اما جامعه امروز ایران زمین که علاوه بر کشور ایران چندین کشور دیگر را نیز در بر می‌گیرد، با فروپاشی عمیق معنا، بحران‌های زیست محیطی و هرج و مرج نهادی و سیاسی روبروست که تنها راه رهایی از آن همانا باز تعریف مفهوم من ایرانی بودن است. این کار نیاز به پژوهشی علمی روشن و شفاف دارد که به دستاوردهای ملموس و عینی
و رسیدگی پذیر منجر شود. چنین پژوهشی بدون تردید ناگزیر خواهد بود تا به سیر تحول مفهوم مهر نیز توجه کند، چون ایرانیان همواره در شرایط بحرانی به کمک مهر توانستند قراردادهای اجتماعی را بازسازی کنند و امروز هم با تکیه به مهر امکان بازسازی اخلاق جمعی وجود دارد و این چیزی است که ضرورتش روز به روز بیشتر احساس می شود و اولین گام برای رسیدن به آن همانا پاسداشت با شکوه جشن مهرگان است.